حکایت خانه. بهارستان اثر عبدالرحمن جامی. بایزید بسطامی را پرسیدند که سنت کدام است و فرض کدام؟ فرمود که سنت ترک دنیاست و فرض صحبت مولا. ای که در شرع خداوندان حال، می کنی از سنت و فرضم سؤال. سنت آمد رخ ز دنیا تافتن، فرض راه قرب مولا یافتن.